با سلام خدمت همراهان کوکستون. از اونجا که فیلم ها ما بر پایه آموزش و شکار هستش و دوستانی که اومدن شهر ما تشریف آوردن و سنگایی رو که جمع کردن نشون دادن، دوستان سنگایی رو جمع کرده بودن که اصلا ارزش اقتصادی ندارن، یعنی ارزش اقتصادی تراش ندارن. بیاین جلوتر یک دو سه تا فیلم از اول میگیریم و در مورد شناخت سنگ‌ها یک چند موردی صحبت میکنیم تا بدونن دوستان چی رو از طبیعت جمع آوری کنن. بیاین جلوتر اموجان. این سنگ هست، این سنگ مالون هستش، این رو سنگ رسوبی هستش. نیا ذرات میکا وسته اینا از دور که دیده میشه تقریبا حالت مثلا پیرید دارن. خب ولی اینا ورقه های، بیان اینجا به صورت ورقه های میکا نزدیک بگیر، به صورت ورقه های میکایی هست. اینا میدونی نوع میکا هستش، میکای ورقه به صورت ورقه یا همون ترقایی که مثلا راه شناخت ساده ای که دوستان گفتن بگیم مثلا ترق سماور قدیم، گفتم ما متوجه نمیشیم که مثلا پس این چی هستش. مثلا میکا همون ترقای سماور قدیم رو بهش میگن میکا. تو صنعت باتری سازی مواد عایق ازش استفاده میشه، چون رسانای جریان مانع جریان رسانای جریان الکتریکی میشه، یعنی ورقا رو به هم دیگه کنار هم دیگه که باشن مانع رسانای جریان الکتریسیته میشه. خب یه مسیری رو بریم عمو جان. در مورد سنگ ها، کل سنگ های طبیعت بر 3 تا پایه بیشتر نیست دوستان. یا سنگ ها رسوبی هن، یا دیگرگونن، یا سنگ های آذرینی هستن. همین 3 مورد برای ابتدا و شروع کافیه. برای ابتدا و در شروع شکار سنگ و سنگ های قیمتی معمولاً برای مبتدی من صحبت کردم، برای کسی که اول شروعشه، برای استاد که نه، برای کسانی که تجربه دارن که من این بحث ما راجع به اون برای اونا نیست، ولی برای کسایی که اول کارشونه و میخوان شکار طبیعت رو تجربه کنن، شکار سنگ‌های قیمتی رو. اولین جایی که تو یک منطقه اگر رودخونه باشه از رودخونه شروع کنن. من خودم اول از رودخونه شروع کردم و کم کم به جایی میرسه که آدم میتونه سنگ‌ها رو با دنبال کردن به مبدأ و مقصد سنگ‌ها برسه که اینا از کجا دارن نشأت بگیرن، که در مورد اونها و سبک پیدا کردن ساده رگه ها هم فیلمی خواهیم ساخت که بدونن دوستان چطوری بتونن رگا رو پیدا کنن. امروز بیشتر رو شناخت سنگ‌ها عمو جان صحبت میکنیم که سنگ‌ها رو بشناسن. یکی از مواردی که دوستان تو هر عقب ماشینشون رو پر کرده بودن آورده بودن، بیان اینجا. این سنگ بود. پرسیدم این سنگ رو برای چی جمع کردیم؟ من زیبا بود. گفتم این سنگ که اصلا پولیش بر نمیداره. این سنگ کربنات کلسیوم است، سنگ آهک هستش، یعنی سنگیه که اینو بدارین داخل کوره میشه آهک. این سنگ کربنات کلسیوم هستش و ارزشی برای جواهراتی نداره مگر برای مواردی که این سنگ استفاده میشه. یکی برای معدندارا هستش که بخوان آهک ازش درست کنن و یکی هم برای کسایی که میخوان ظرف و ظروف از این سنگ درست کنن. این سنگ برای اون موارد خوبه. تراش جواهراتی نقدن روی این سنگ نیست. خب یک سنگ دیگه الان اینجا من دیدم که دوستان خیلی این سنگو باز پر داخل ماشینشون از این سنگ بود و من تعجب کرده بودم که چون من خیلی ساده به دوستان گفتم، انتظار بالاتری داشتم از دوستانی که تشریف میارن لااقل شکارهای بهتری تو طبیعت تجربه کنن. یه سنگ خدار بودم اونجا اینجا چشمم افتاد. خب این که بعدا جلوترم اینم دیده خواهد شد. و گاهن میپرسم از دوستان رو چه حساب این سنگو جمع کردیم، میگن زیبا بود. این که این سنگ جواهر این چی نیست، مثلا این رو نمیشه کاری روش انجام داد. گفتم این تنها کاری که میشه روی این سنگ انجام داد تراش جواهراتی نداره و این سنگ برای کسایی که ظرف و ظروف جدیدن دارن از سنگ‌های کربنات درست میکنن. سنگ کمترکی، این سنگ رودخونه و مقاومت خوبی برای کاسه سازی داره. و مورد بعدیش آهک هستش و مواردی هم تو
چیا داره تو مصارف کوتاه شیمیایی. دومین سنگی که حالت براق داشته و دوستان جمع کرده بودن یکی این سیلیس هستش. این سنگ مادر عقیق هستش، سنگی که همین سنگ دگرگون میشه و عقیق رو به وجود میاره. عمو جان بیان جلوتر. و بسیار از این سنگ دوستان جمع کرده بودن که این سنگ چون هم پولیش برمیداره و همی که حالت چی داره، حالت سفید داره. این سنگ سیلیس تراش جواهراتی نقدن کسی روش تراش جواهراتی انجام نمیده دوستان. و سنگ دیدین که حالت مات داره و این سبک داره، اون سیلیس هستش و نقدن کسی روش سرمایه گذاری برای تراش جواهراتی نکرده. و خب یکی دیگه از سنگایی که دوستان جمع‌آوری کرده بودن نمونه مشابه این عقیق سفید هستش. این یاسی نیست، این سفیده. نور آفتاب در سر زور باعث یاسی دیده شده نیست، این سنگ عقیق سفید میشه. این سنگ خب تراش جواهراتی داره، برای مواردی استفادهش اینه که حکاکی هم روش میشه و چون صاف هستش حکاکی قشنگ روش دیده میشه. خب در مناطقی که سنگ دیگه نباشه این سنگ ارزش برداشتن داره. خب مسیر رو بریم عمو جان که ببینیم تو سنگ‌های دیگه توی منطقه چه چیزی پیدا میشه. بعد شاید دوستان بگن که خب شاید در اون منطقه که اونا بودن سنگی نبوده مثلا، ولی لوکیشن اون منطقه رو که دوستان دادن که مثلا ما از کجای سنگ رو جمع آوری کردم، من رو منطقه شناخت داشتم و متوجه شدم که دوستان اون منطقه عقیق هم داشته و فقط دوستان جنبه زیبایی سنگ‌ها رو در نظر گرفتن. این هم یه تیکه بزرگ سیلیس هست که از اینا بسیار جمع کرده بودن دوستان. این سنگ ارزشی نقدن نداره برای تراش جواهراتی، مگر مواردی باشه که بخوان کار کاروینگ روش انجام بدن که یک مورد استثنایی باشه. و سنگی که از تراش هم میخوره، این سنگ سیلیس تراش هم میخوره اما جلاپذیری هم داره. بعضی سنگ ها جلاپذیری دارن و میشه در مواردی ازش استفاده کرد که جلا لازمه. این هم یه تیکه عقیق کبود آبدار. خب الان شما بین این سه تا سنگ باید این عقیق سفید رو رها کنین و این عقیق رو بردارین. سنگ با کیفیت تر، این عقیق نقدن کیفیت بالاتری داره و ارزش بالاتری داره. این سنگ های کنگلومرات چطور تشکیل میشه عمو جان؟ خب کنگلومرات ها معمولا یکیش از سنگ ها اینجوری هن یا ببینید سنگ ها بر اثر غلطش یا بر اثر این یکی نوع از اون رسوباتی که بر اثر غلطش خودش سنگ های دیگر رو با خودش میگیره. یه ملات سیمانی هم میاد وسط اینا و اینا هی بر اثر چرخش بزرگ میشن و سنگ‌های کنگلومرات در محیط‌های بزرگ سنگ‌های کنگلومرات رو به وجود میارن. یکی هم رسوبات که کم کم رسوبات دانه درشت و دانه ریز کم کم رو هم دیگه تشکیل میشن و این یک سنگ رسوبی رو تشکیل میده. سنگ‌های رسوبی بحث خودشونو دارن و تراش جواهراتی نقدن ندارن. یک چیزایی باید، یه الگوهایی که دوستان باید رعایت کنن تو مسئله سنگ‌های قیمتی تو شناخت، یکی این که عبور نور داشته باشه، جلای شیشه‌ای داشته باشه و یک رنگ قشنگی داشته باشه. شما الان فیروزه و لاجورد عبور نور ندارن عمو جان، ولی تراش جواهراتی دارن و جز سنگ‌های ارزشمند محسوب میشن. ولی سنگ‌های عقیق عبور نور هم دارن و جلای شیشه‌ای دارن با سختی بالاتر نسبت به لاجورد و فیروزه. اونا هم تراش جواهراتی دارن. پس مبنا این نیست که حتما باید عبور نور داشته باشه. اگر یک سنگ یک ویژگی‌های خاصی مثل رنگ داشته باشه و جلاپذیری، اون سنگ میتونه جز سنگ‌های جواهراتی باشه. یکی از سنگ‌های دیگه که خیلی پرطرفدار سنگ سلیمانی، عقیق‌های سلیمانی هستیش. عقیق‌های بدون آبزرن دیده میشه عمو جان، درسته؟ سنگ‌های سلیمانی یکی از سنگ‌های هستن که شما بین عقیق سفید و عقیق‌های کبود اینه که سلیمانی هستیش ارزش بالاتری داره و برای برداشتن بهتر هستیش. در یک منطقه شما به سنگ دسترسی ندارین
مثلا یک جوری هستش که بیشتر عقیق سفید هستش و موارد استثنایی مثلا یکی دو مورد وسطش ممکنه مثلا سلیمانی باشه. خب اون موارد شما سنگ سفید رو بردارین یا یک سنگی که مثلا رنگ قشنگی داره بردارین، ایرادی نداره، ولی جایی که شما مطمئن هستین که میتونین سنگ‌های بهتر مثل عقیق‌های سلیمانی یا عقیق‌های شجر رو پیدا کنین، از برداشتن عقیق‌های مثلا ساده نقدن مثلا اول این کار انجام ندین. سلیمانی‌های رنگی نسبت به سلیمانی‌های سفید ارزش بالاتری دارن. یکی از این سنگ‌های دیگه باد این سیلیس کوارسا هستش. خب اینا هم دوستان میگن روش برق میزد، ما جمع کردیم. خب این سنگ درست جلاپذیری داره ولی ارزش تراش جواهراتی نداره که مثلا به عنوان انگشتر یا مصرف دیگه داشته باشه که شما بتونین اون وسیله رو، این سنگ رو تبدیل به یک وسیله بکنین که بشه ازش پول در آورد، مگر که موارد کاروینگ باشه. سنگ های رسوبی دوستان سنگ ها رو دیده بودن که لایه است. حالا من اینجا هنوز متوجه اون سنگ ها نشدم. یکی بیان اینجا، لایه بوده. خب اونا رو رفتن جمع کردن دوستان و آورده بودن. این هم یه سنگ که خط و این یک سنگ همون ماسه سنگه، یه رگای سیلیسی وسط اینا هستش. این سنگ فاقد ارزش برای تراش جواهراتی هستش و کسی بابتش پولی نمیده مگر مواردی خودش استفاده مربوط به خودش باشه، مربوط به معدندارا که به عنوان سنگ کف ازش استفاده میشه. این هم همون مواردی هست که خطوط و نظرشون رو جلب کرده بود. این سنگ ارزشی نداره، نباید جمع آوری بشه برای کسایی که میخوان تراش جواهراتی و انواع تراش های دیگه رو برای گردنبند و هر چی دیگه هستش تراش بدن. اینا به درد نمیخورن. یکی که اون سنگای رسوبی جلاپذیری ندارن، همونجان درجه سختی دارن، جلاپذیری ندارن مگر موارد استثنایی باشه که برای گوی تراشی بخواد استفاده بشه. این هم سنگ حدید سماقی هستش. وزنش کنم اونجا چقدر سنگینه. اینا سنگ های هستش که حاوی اکسید آهنن و اگر دیگه خودشون میدونن حدید سماقی ارزش داره. یک چیایی هستش که من دیدم تراش میخوره، خصوصا نوع سلیمانیش حدیدا 2-3 رقم اونجا. ما حدید سینی داریم، حدید سماقی داریم. حدیدای سینی معمولا رنگ سیاهی دارن ولی جلای شیشه‌ای دارن. حدیدای سماقی این رنگو دارن، این رنگ حالت قرمز زرد، این حالتو دارن که مربوط به اکسید آهنن. اینا رو برداشتنشون عیبی نداره در صورتی که در منطقه سنگ دیگه نباشه. نوع سلیمانیش من گوی کردم، برای گوی تراشی خیلی زیبا در میاد. خب یکی از سنگای دیگه که دوستان جمع‌آوری کردم حالا شبیه به این سنگ بود. نه این سنگ یک نوع سنگ همونجان رسوبی هده، یعنی تیکای ها به همراه تیکای سیلیس. خب و یه نوع سنگایی که هستش که خودش با ماسه سنگ و اینا مخلوط شده. این سنگ بر اساس رنگش دوستان برداشته بودن. رنگایی که دوستان برداشته بودن یا قرمز بود یا آبی رنگ بود. این سنگ به درد تراش نمیخوره همونجا. یا درست حاوی ذرات عقیق هستش ولی این ذرات یا این سنگ اصلا به درد نمیخوره. تو طبیعت هم همینجوری از رگم که استخراج بشه این حالا دوچار فرسایش شده. از رگم که استخراج میشه اون قدرت و نگهداری نداره و اینکه جلاپذیری نداره. این سنگ یک گوشه‌هاش بر اساس اون تیکای سیلیسی که دارن حالت جلاپذیری دارن ولی در منطقه‌ای که سنگ وجود داشته باشه این سنگو بر ندارین. این سنگ من از این سنگ گوی تراش دادم. حالا یک مرحله بعد به دوستان اون گوی تراشی رو یاد خواهم داد که گوی تراشی سبک جدید و یه فیلم بسازیم که به سبک جدید دوستان چطوری بتونن از سنگ‌های دیگه هم گوی تراشی کنن و به روشی که جدیدم خودم یک روش ساده تر هستش. این سنگو بر ندارن در صورتی که در منطقه عقیق وجود داشت. این از عقیق سفید هم همونجان ارزشش کمتر هستش، پس برش ندارن همونجان. در منطقه اگر عقیق سفید حتی وجود داشت این سنگو بر ندارن مگر مواردی که دوستان میخوام برای یه تیکه برای زیبایی کار اگر هستش که
بچه چیزی دنبال زیبایی سنگ هستش یه تیکه ولا نرن مثلا به صورت عمده از این سنگ جمع آوری کنن که ما میخوام اینو ازش کسب درآمد کنیم. اون سنگ کسب درآمدی برای دوستان در پی نخواهد داشت. یکی هم این سنگا بود. اینا ماسه سنگن عموجان، یا ماسه سنگایی که رو هم دیگه رسوبی هستن و انواع اینا بر اساس زمانهای رسوب گذاری حالتهای مختلف در اینا به وجود اومده. این سنگ و قدیم هاون ازش درست میکردن و برای تراش انگشتر و نگین و اینا به درد نمیخوره، پولیش بر نمیداره سنگ و درجه سختیش درست در حد 4.5 هستش، ولی به درد چی نمیخوره؟ به درد این که شما بخواین از این جمع‌آوری کنین که بتونین تبدیل به پول یا درآمدی ازش بکنین، این نیست. یکی دیگه از سنگا اینا بود، یا اینو من اولم گفتم این سنگ بود که خیلی مشابه دوستان جمع‌آوری کرده بودن. گفتن چند نفر شاید تو یک هفته 4-5 تا تو یک هفته دوستان تشریف آوردن شهر ما و اومدن از گفته خونه و این سنگای رو که جمع کردن نشون دادن. یعنی نصف دوستان از تو یک هفته این سنگ وسط سنگاشون بود، حالا به شکل‌های مختلف با خطوط بیشتر. این سنگ به درد گوی تراشی میخوره در صورتی که در منطقه عقیق نباشه. اگر عقیق تیکه گوی عقیق بود اینو تیکه، این سنگ نسبت به عقیق ارزش کمتری داره برای گوی تراشی. من مواردی رو میگم که دوستان بتونن کسب درآمد کنن و هم شناختی باشه برای سنگ ها. سنگ های کربناته رو دوستان خیلی جمع کرده بودن. سنگ کربناته به درد معدندار میخوره، به درد آدمی که بخواد کار هنری روش انجام بده که ارزش بالایی داشته باشه نیست. دوستان خواهند بخشید به خاطر گرمای هوا مداوم گوشی قطع میکنه و ما بس از اون بس خودمون خارج میشیم. بیاین اینجا. بعضی فیلم جای قسمت های فیلم تیکه خواهد بود. سرکوکی سنگو بکنم اینجا. نیا این یه سنگ شجر هستش اموجا، گلا دیده میشه تو سنگ، واضح هستش اموجا گل. خب نیا این سنگو حالا دیدین شما تو توبرتون هم پر شده. حالا ببین ارزش اقتصادی سنگ، توبره پر شده و این سنگ گل رو شما جمع کردین. حالا باید این سنگ آیا بندازین یا با دست هم کنین، مثلا اگه تونستین که هم کنین که عقیق رو نندازین. ولی در صورتی که شما این سنگ رو دوستان پیدا کردین، از نظر اقتصادی این سنگ از عقیق سفید تا خرمایی ارزش بالاتری داره و فقط ارزشش نسبت به عقیق قرمز و سوسنی کمتر هستش عمو جان. این سنگ ارزشش نسبت به عقیق سوسنی و قرمز کمتر و نسبت به بقیه عقیقا ارزش بالاتری داره. خب اینو سنگو برمی‌داریم. بیاین اینجا. این تیکه رو می‌بینیم، یه تیکه عقیق سرخ، عقیق قرمز است. این سنگ ارزش اقتصادی بالایی داره عمو جان و رنگ سوسنی و عقیق قرمز جز سنگایی هستش که با خلوص بالا کیلوی بالای 1,000,000 تومان تا بیشتر عمو جان، تا 7-8 میلیون هم کیلوی ممکنه برسه عمو جان. خب پس اگر شما بتونین از این سنگ و سنگ سوسنی در یک منطقه پیدا کنین و سنگای دیگه هم بود، حتما سعی کنین همه سنگا رو مثلا اگر تونستین ببرین که مشکلی نداره، چون من بحث میخوام که در مورد اقتصادی باشه. این سنگ و سنگ سوسنی رو جمع آوری کنین. این سنگ ارزش اقتصادی بالایی داره و رنگ سوسنی. و حالا همینجا نشسته عمو جان، اینجا این حدید هستش عمو جان، دیده میشه تو یک مسیر نیا یک قدم. این سنگ حدید هستش، تیکه به اندازه یک نگین. این سنگ نسبت به عقیقای تا رنگ سوسنی و چیر تا رنگ قرمز کم ارزشتر هستش، ولی نسبت به بقیه عقیقا ارزش بالاتری داره. یعنی تا کیلوی 500,000 تومان این نوع حدید سینی ارزشش هستش عمو جان. پس سنگ با ارزشی هستش و ارزش برداشتن داره. یکی از خواصش هم، یکی از نشونه‌هاش اینه که این سنگ رنگ قرمز پس میده عمو جان. یعنی شما اینو به سنگ با درشتی به سابین یا یه چینی بدون لاب رنگ قرمز حالت خون، به خاطر بهش میگن سنگ خون عمو جان. خب بریم مسیر رو ادامه بدیم عمو جان. تو همینجا که نشسته بودیم 2-3 تا سنگ خوب پیدا شد عمو جان.
چون بحث ارزش برداشتن سنگ ها در طبیعت بود، من بعضی سنگ ها رو قیمت گذاری که قیمت هایی که حدودی در اختیارم بود مطرح کردم که دوستان چه سنگ هایی رو جمع آوری کنن، چون دوستان در مناطقی رفته بودن که سنگ های خیلی با ارزشتر هم وجود داشته. چون من اون مناطق اطلاع داشتم و اون منطقه رو که دوستان گفتن که ما در اونجا سنگ جمع آوری کردیم و رفته بودن سنگ های سفید رنگ جمع کرده بودن، در صورتی که در منطقه هم اصلی و هم رنگ خرمایی و رنگ های دیگه عقیق هم موجود بوده و فقط رنگ سفید و یا سنگ های کربنات نظر اونا رو جلب کرده بود. و یکی از این که دوستان از آقا مجتبی گفته بودن بحثا رو به صورت ساده تر بیان کنن که ما هم بتونیم مثلا متوجه بشیم. من که حالا خودم عمو جان بر این عقیده هستم که ساده ترین روش رو در توزیع سنگا و قیمت گذاری سنگا به دوستان ارائه میدیم. بازم دوستان گفتن چشم. ساده ترین روش که الان این روش هستش که دیگه مثلا هم قیمت بکنیم برای دوستان و هم معرفی بکنیم یک چند تا فیلم برای این دوستانی که ابتدای کارشون هستش، دوستانی که در مرحله بالاتری قرار دارن خواهند بخشید. یک مبتدی یک فیلم های در حد ابتدایی که دوستان بتونن تشخیص بدن کدوم سنگ ها مخواستی بخوری زمین عمو جان ببخشید، کدوم سنگا رو از طبیعت جمع آوری کنن که بتونن باش چیایی بسازن که درآمدی براشون داشته باشه، یعنی به زبون ساده دیگه و بتونن باش کسب درآمد کنن. این سنگا تروس هستش، یه لایه بالا تروس عمو جان و لایه زیری بنتونیت هستش، یه نوع خاک رسه. آره این یه نوع خاک رس هستش، بالا که سنگ تروسه. او خیلی سنگ محکمی عمو جان که قدیم سنگای تو دوستان اگر جای دیدن که تو این مناطق جوغنی وجود داره، یک دایره های رو سنگا هستش، اینم یه نوع حدید هستش. خب یه نوع حدید هستش ترکیب با سیلیس. خب این سنگ برای گوی تراشی زیبا در میاد. خب مسئله زیبایش هم هست، مسئله اینم هست که جلام بر میداره، منطقه سنگ دیگه نداره، پس این سنگ برداشته بشه ایرادی نداره. و دوم این که این سنگ ها چند تا تو ماشینا دیدم عمو جان. خب برای دوستان این سنگ کربنات هستش، کربنات کلسیم یک مقداری حاوی عناصر آهنی هستش که رنگش قرمزه. این فقط برای ظرف و ظروف خوبه، مثل یه نوع جاسپره. این هم یک نوع حدید چی هستش عمو جان؟ حدید سماقی هستش که سلیمانی هستش. از کجا این تیکه‌ای که شکسته مشخصه که این تیکه اگر گرد بود عمو جان برای گوی تراشی اینا فوق‌العاده زیبا در میان و مواردش رو جمع کنن خوبه. این هم که دیگه قبلا توضیح دادم، بریم مسیر ادامه بدیم تا به جای سردتر برسیم که گوشی قطع نکنه عمو جان، دوستان خواهند بخشید. من سعی دارم تو این چند فیلم دیگه به ساده ترین روش ممکن برای دوستان سنگ ها رو معرفی کنم. سنگ های طبیعت کلا بر سه دستن. سنگ هایی که تو روی زمین هستن یا دگرگونن عمو جان، یا رسوبی هن، یا سنگ ها آذرینی هستنش که عمو جان بیشتر سنگ هایی که برای تراش جواهراتی استفاده میشن عمو جان سنگ های دگرگون هستن، مگر موارد تکی یا استثنایی تو سنگ های دیگه باشن عمو جان. خب اون سنگ چی هستش عمو جان؟ یه لحظه صبر کن. نه یا شما نه مورد خاصی نبود عمو جان. این سنگ های تروس عمو جان، خب اینا یه نوع سنگ سفت رسوبی هستش عمو جان که به تشکیل شده است مثل کنگلومراس، این سنگ کنگلومراس و یک تو خانواده سنگ های رسوبی هستش. این سنگ موارد استفادهش تو قدیم به عنوان سنگ های آسیاب استفاده می شده، یعنی سنگ زیرین آسیاب، چون این سنگ استقامت فوق العاده بالایی داره در مقابل سایش و در مقابل ضربه استقامت فوق العاده زیادی داره و برای سنگ های آسیاب قدیم از این سنگ استفاده می شده عمو جان. مواردی هم که دوستان روی اینا ببینن که مثلا توی منطقه
روی سنگ ها تراشی انجام شده، اون مربوط به بحث خودشون میدونن نیست. مثلا چی دیدن اشکالی شبیه به جوغن یا اسکنر روی این سنگ ها هستش، اینا مربوط به تراشنده اون سنگ ها در اون منطقه هستش و مربوط به مسائلی که خود دوستان میدونن نمیشه. و این سنگ برای سنگ آسیا و اگر موارد خاصی هم برای هاون یا دستاس محلی ازش استفاده می شده، وسیله بوده که باهاش قدیم مثلا نخود یا هر چیزی حبوبات رو آسیاب میکردن عمو جان. و این تیکه سنگ ها رو میبینی عمو جان، حالت هر تیکه سنگ تخته هستش بر همون حالتی که رسوب کردن. یا یه لایه رسوبی هستش که بر اثر فشار طبقات فوقانی یه زمانی گل و لای همراه با سنگ های اطراف به وسیله جریان های آب اومدن، گل و لای وسط اینا نشست کرده و این سنگ ها رو تو کنار هم دیگه نگه داشته عمو جان. و کم کم بر اثر فشار طبقات فوقانی آب از وسط این سنگ ها بیرون رفته و این سنگ ها خیلی سنگ های سختی تشکیل شدن عمو جان. این هم یه تیکه عقیق خرمایی عمو جان. بین اینجا این بالاتر یه تیکه عقیق خرمایی. خب نیا این عقیق خرمایی هستش. چقدر از این سنگ ترس توی این منطقه بوده و تراشنده هاش هم حتما توی این منطقه بودن. نیا بیاین بالاتر عمو جان که ببینین که من در این منطقه گفتم اینا برای سنگ های گرده. یا اینو ببینم عمو جان، چون فیلمو قطع کردیم من زودتر از تو اول سنگو دیدم عمو جان، دیگه باید از سر نو گرفتیم باز به خاطر هواگرمی گوشی قطع میکنه. یا اینم میبینیم این جوغن نیست روی این سنگ ها. بیاین جلوتر، اینا سنگ زیرین آسیا به خاطری که فوق العاده این سنگ سخته و سایش نمیخوره. ببینین از چه سنگ های تشکیل شده این سنگ های تراس. انواع سنگ های، از انواع سنگ ها، از سنگ های سیلیسی گرفته ماس سنگ ها و سنگ های رسوبی دیگه خودش یه نوع بیاد سنگ های سیلیسی همراه با سنگ های یک نوع رسوبات تخریبی هستن، یعنی یک رسوباتی خودش سنگ رسوبی بوده. آبهای حاوی کربنات ها، رسوبات کربونی و انواع که آبهایی که حاوی خودش مواد سیلیسی بودن و مواد کربنات ها بودن با همدیگه یک سیمانی رو تشکیل دادن و این سنگ ها باعث به هم چسبیده شدن این سنگ ها به مرور زمان تحت فشار طبقات فوقانی شدن و این سنگ سخت و عمو جان به وجود آوردن که خودش تشکیل شده از سنگ های مختلف هست. خب میگیم مسیر رو ادامه بدیم عمو جان. نه انواع سنگ ها تو این سنگ ها هستش. همون سنگ جوشی که میگن همین سنگ عمو جان، همه سنگ ها به هم دیگه جوش خورده به وسیله یک سیمان طبیعی، خودش همه به هم جوش خورده. سیمان طبیعی از چی تشکیل شده؟ از خاک رس و رسوبات آبهای حاوی سیلیس و کربنات، رسوبات کربنات و رسوبات همین خاکا. تقریبا این خاک به گلولایی که از روی اینا حرکت بکنه اون حالت سیمانی مانند رو داره. این هم که یه نوع سنگ ماسه سنگ هستش. بیان اینجا میگن ماسه سنگ، بیا اسم ساده و سادش ماسه سنگ، یعنی ماسه تبدیل به سنگ شده، رسوباتی در حد اندازه ماسه سنگ، یعنی خیلی ریز رو هم دیگه قرار گرفتن و تحت فشار طبقات فوقانی تبدیل به سنگ ماسه سنگ شدن. این سنگ برای کفرش خوبه، برای به درد دوستانی که مخوان جواهر تراش بدن نمیخوره عمو جان، پولیش بر نمیداره، فقط برای موارد استفادهش مواردی که من دیدم برای سنگ کفرش هستش. خب این هم یه سنگ هستش. یا این سنگ رو دوستان دیدن تو طبیعت، یا وسط کوارس هستش، حاشیه عقیق، هیچ کدومش به درد تراش نمیخوره عمو جان، هیچ کدومش یعنی هیچ کدومش به اندازه تراش نیست، برداشتنش از طبیعت بیفایده است. به ساده ترین زبان و ساده ترین
روش ممکن، یعنی برداشتنش بگم دیگه راحت بی فایده است، هیچ چی نمیتونین ازش در بیارین. این هم از همون سنگاست نه. این هم یه نوع سنگ همونجوری کربناتا هستش، کربناتا با کلسیوم مخلوط شده، یه نوع سنگ تقریبا ترکیبی است کربناتا و کلسیوم هستش. سنگ ها ممکنه تو طبیعت خودشون با هم دیگه مخلوط بشن، یعنی اجزای سنگ ها تشکیل دهنده سنگ ها تو کنار هم دیگه یک بافت جدیدی رو به وجود بیارن، یه بافت ترکیبی رو. اینم این سنگ جاسپر هستش همون، ولی آبدار نیست، یعنی چیزی که ازش در بیاد اون حالت مات رو در خواهد داشت، یعنی حالا هر چی میخواد باشه، چه گوی باشه، چه موارد کاروینگ باشه، یه حالت مات خواهد داشت. در صورتی که سنگ براق دیدن که از این براقتر بود و آبدارتر، این سنگ رو نقدن بر ندارن. شناخت سنگ ها به همین سادگی هستش دوستان. حالا من به روش ساده و ساده‌ای که دوستان گفتن ساده تر بیان کنن دیگه، این روش رو دوستان خواهند بخشی. ساده و ساده شو دیگه ما به این روش براشون بیان میکنیم. امیدوارم که دوستان تو شکارا و تو طبیعت میرن و شکار سنگ داشته باشن، سعی کنن دیگه باطل سنگ ها رو حمل نکنن. سنگ مال به عنوان باطله نداریم، هر سنگ یک موارد استفاده ای داره، ولی سنگ هایی که به دردشون نمیخوره لااقل از طبیعت جمع‌آوری نکنن، برای خودشون زحمت درست نشه. هر کس در راسته کار خودش سنگ های مربوط به کار خودش رو جمع‌آوری کنه که به درد خودش میخوره. یکی فروشنده است ولی مثلا سنگ‌های عقیق و راحت‌تر میتونه بفروشه، یکی تراشنده است سنگ‌های شجر رو میتونه. هر کسی میدونه تو تصور ذهنیش سنگی رو که از طبیعت برداشته چی میخواد ازش استخراج کنه، اون سنگ رو برداره و دیگه سعی کنن دوستان عقب ماشین رو پر نکنن که 200-300 کیلو سنگ داشته باشن که 3 کیلوش به درد بخوره و بقیه رو به درد کارشون نخوره و فقط وزنی هم کنن. امیدوارم دوستان در طبیعت شکارهای خوبی رو تجربه کنن، موارد جاهای خوبی رو پیدا کنن، بتونن کسب درآمد خوبی ازش داشته باشن. این فیلم سرآغازی بود برای گفتمان ساده. انشالله چند تا فیلمی برای دوستان که ساده تر بیان کنیم خواهیم ساخت و راههای کسب درآمد و شناخت سنگ ها. موفق و مؤید باشن.